موعود رسید. تماش بعد 6 سال برگشته به عزادی. البته امروز صبح ما خبر ناگواری شنیدیم که گویا دستور داده شده بازی بدون تماشاگر برگزار بشه. الان حدود ساعت 1:04 است و هواداران هنوز بیرون استادیوم هستن و کسی رو راه نمیده. پوریا بازی چی میشه؟ بازی الان بدون تماشاگر هم شده و اینا به نظر روی جو بازی تاثیر میذاره این بازی؟ تماشاگر میاد. امروز تماشاگر میاد. امیدوارم همینطورش. ماشاءالله ماشاءالله. حالا خدا میدونه که این سکو و این قسمت کلا قرار ساخته بشه. باید احتمالاً یه 6-7 سال دیگه منتظر بمونم. اما این سکو امروز با مثل کرمان بازی داریم. مثل کرمان به عبارتی یکی از حریفای بیادموندنی ماست. نه تنها از این لحاظ که در مقابلشون در زمینه بردن هیچ موفقیتی نداشتیم، بلکه تا به امروز آخرین حریف لیگ برتریمون به حساب میاد. همینجا بود که 22 فروردین 1393 داماش در جلوی چشم هوادارش با مثل کرمان 1-1 کرد و به لیگ 1 سقوط کرد و از اون بعد دیگه هیچ وقت به لیگ برتر برنگشت. بالاخره درواز شد. درواز شد. علی حرف زور تو کتو دامون. سکوهای داره کم کم پر میشه. بازگشت داماش به لیگ یک بعد از 3 سال. ببینیم میتونیم اولین بردمون مقابل مثل کرمان رو به دست بیاریم. و بازگشت به عزادی بعد 6 سال. آخرین بازی مقابل شاهین بوشهر بود. لیگ 2 زمان زیاد گذشت.
یادش بخیر. اون برای این فنسا بودن یه دنیای دیگه ای. ماشاءالله تیم گل اول برای داماش. یه نیمه به خیر گذشت. سید چی میکنیم؟ خیلی خطرناکه بازی، ولی حس میکنم نیمه دوم یکی میزنیم. 2-1 ماست. 2-1 چطور؟ 2-1 نه، حس میکنم یکی میزنیم. یعنی ما بالاخره طلسم این مثل کرمانو میشکنیم. آقا امروز 2-1 ما. میگم 2-1 ما، 2-1 ماست. والا میبر حمید موبیل. مومن چی باعث میشه یه نفر نخواد این تماشاگرها رو راه بده؟ چه چیزی زیباتر از این وجود داره؟ چون گاون قانع شدن. ممنون. یه چیز باشه که دلم براش تنگ شده باشه، نشستن روی سخت باست. دوام کم کم داره شروع میشه. داماش میتونه برتریش رو حفظ کنه، انشالله که بتونه دیگه. متاسفانه مسی‌ها گل مساوی رو زدن. یه توپ شوتی زدن که خورد به مدافع ما و زیر تاق دروازه. فعلا 1-1 ولی متاسفانه پخت 2-1. چی میشه؟ گوریا میشه به این تیم امید داشت. آره ولی باید مهره بگیرن دیگه.